سربلندی گر بخواهی با همه یک رنگ باش، حالین از قدرنگی خود زیر پا افتاده است. شمع کج آخر بسوزد پرده فانوس را، قوم بی معنی چی داند قیمت ناموس را. شمع را پرسیدن لرزیدنت از بحر چی؟ دم بدم می سوزم و عمرم به پایان می رسد. جهان ماند و جهانداران گذشتند، وفا ماند و جفاکاران گذشتند. برای نفس خود در زندگانی چی یارانه که از دنیا گذشتند. درد و علم و کیاکوبت می میرم، بیهوده بود پیشی اجل تدبیرم. دارویی نمردن است مردن خوشنام، من قصدی اجل را زی عمل می گیرم. سحر می گفت بلبل باغبان را، در این باغ جز نهالی غم نروید. با پیری می رسد خاری بیابان، ولی گل چون جوان گردد بمیرد. ولی گل چون جوان گردد بمیردی. ای دریای کلان مر ایدانا عجب است، ای گل کاشتن گریب تنی خار عجب است.
ای بلبل با قفس قفس میانی آتشه، ای بلبل سوزد و قفس نسوزد عجب است. ای مجنونم پیوسته دعا میگویم، ای در فقر فتادم فنا میگویم. ای همچنین یوسف فتادم در تاگ چاه، ای اندر حق لیلی ودا میگویم. ای اندر حق لیلی ودا میگویم. ای گل را نیگرم خزان خود یاد کنم، ای ساحل نشینم ساحل خود یاد کنم. ای ویرانگی جهان زی ویران دلی، ای ویران ببینم دی لما باد کنم. ای ویران ببینم دی لما باد کنم. عاشقی بیچاره‌ام جای ندارم خانه، شب به کوه یار بودم روز به هر ویرانه. دل تسلی می‌دهد دلبر به همام آمده است، با کنیزه با غلامان با سر و سامانه. آرزش دیدم نشست در حمامی دلبری، در کفی دستش نها در تاس سنگ و شانه. سنگ و محرم شانه محرم من چرا بگانم، حالی من بینگر که من کمتر زی سنگ و شانه. احمدی جامی سخن از بحری خوبان گفتن، منزلی شاهان نگردد کنجی هر ویرانه. منزلی شاهان نگردد کنجی هر ویرانه.
روزی نوروز است و گلها بر جمالی نازنین، سبزه و گلهای عالم سر برآرد از زمین. هر گیاه خشک باشد سبز گردد در بهار، لیک تخمی آدمی هرگیز نروید در زمین. روزی نوروز است و عالمها منور می شود، زینتی روی زمین از سبزه‌ای تر می شود. ای پدر در دادنی نوروزیم همت نما، زان که در یک حرفی قرآن از جگر خون می شود. روزی نوروز است مردم سیر گلها می روند، زینتی گلهای عالم را تماشا می روند. همچه طوطی در قفس بالا به مکتب کودکان، با زانوی ادب تکراری قرآن می روند. با زانوی ادب تکراری قرآن می روند، با زانوی ادب تکراری قرآن می روند.